سلام علیکم دوستای نازنین، خوش آمدین به یوتیوب چینل ما. امیدوار هستم که جور، خوش، صحتمند و سرحال باشین. ما امروز تصمیم گرفتیم که طرز تهیه روت براتان بگویم. دیگه امیدوار هستم که خوشتان بیایه و شما هم در خانه هایتان ایره درست کنین. دوستان نازنین، ما شروع میکنم. اول ما 2 عدد تخمه به ظرف میریزیم. یک گلاس ماست، خب دوستای نازنین، ما تخم اول لط زدم، بعدا ماست بالای ازی علاوه کردم. حالا به اندازه 1 گلاس شیر مده اضافه میکنم. خب حالا به اندازه 2 گلاس بوره مده اضافه میکنم. تقریبا 1.5 گلاس دیگه. او به میل خودتون است که اگر بسیار شیرین میخواین میتونین که بوریش زیاد بندازین. این هم بوره ونیلاست، مقدار 1 قاشق غذاخوری. این هم خمیر ترش است که از قبل ما ایره با آب گرم تر کردیم. حالا از اضافه میکنیم. ایل و قدر ضرورت 1 قاشق غذاخوری. پولی هم 1 قاشق چای خوری. خب حالا این مواد با هم مکس میکنیم. دوستای نازنین، این هم مواد که ما یک جا مخلوط کردیم. ایره تا زمان ما این رقم مکس میکنیم که می دانه های بوره کاملا حل شود. بعدا آرد علاوه میکنیم بالایش. دوستای عزیز، آرد تقریبا 4 گلاس ما مندازیم دارم. خمیر روت ما آماده شده. ما ایره به مدت 1.5 ساعت خمیر میگذاریم که استراحت کنه، یعنی خمیر ما برسه. بعد از 1.5 ساعت ما میتونیم که ایره دداش پخته کنیم. خب دوستای عزیز، از این روت ما تقریبا 2 ساعت گذشت. حالا ما آهسته آهسته میره انبار میکنیم. داش از قبل ما به حرارت 250 درجه سانتیگراد روشن کردیم که داش ما گرم شده. حالا ما رو انبار میکنیم و به داخل داش میگذاریم. دوستای عزیز، ما توسط پنجه روی روت کمک کمک سوراخ میکنیم.
سایزه تخم است که میرلت زدیم و میخوایم بر روی روت بزنم، به خاطر که روت ما بسیار جلادار خوبش بیه. خب این حالا سیادانه کمی بر روی روت باش میکنیم. دوستای عزیز، من خاشخاش در خانه نداشتم، شما میتونین که خاشخاش هم در روش استفاده کنین. خب داشتم از قبل گرم ساختیم. ما ایره از قبل داشته به درجه 250 درجه سانتیگراد گرم ساختیم. آل روتا مداخل داش میگذارم. حوارش خب بسیار خوش رنگ روی معلوم میشه. نمیتون مطمئن مزهشون بسیار خوبش است. امیدوارستم که خوشتون بیه و شما هم در خانه‌هایتان تهیه کنید. دوستای نازنین خواهش میکنم که ویدیوی ما را لایک کنید و یوتیوب چینل ما را سابسکرایب کنید. روزتان خوش، خدا نگهدار.